داره صدا میاد، گمونم این صدا از کربلا میاد، صدایی که داره دلا رو میبره. شاید که این صدا بگو صدای مادره، شاید هم این صدا از تن بی سره، یه پار هنجره، شاید یه خواهره که توی قتلگاه هی برادره. داره میگه برادرم کجایی، ای که بخون محاسنت خضابه، گریه کنید برای اون لبی که تشنه ما بین دو نهر آب.